اگه بین این همه تنوع بازی مخصوصا برای بازی‌های موبایل دنبال بازی هستید که گرافیک خیلی خوبی داشته باشه، در این حال روی اکثر رو گوشی‌های موبایل قابل اجرا باشه و در عین حال ارزش وقت گذاشتن رو داشته باشه، باید بگم که دیابلو ایمورتال میتونه بهترین انتخاب شما باشه. تو این ویدیو قرار کامل بهتون توضیح بدم که چرا از این حرف انقدر مطمئنم. پس با من همراه باشید. سلام دوستان، من کوروش هستم و اینجا قراره با هم کلی ماجراجویی داشته باشیم تو دنیای گیم. من که خودم به شخصه عاشق بازی‌های MMO RPG و کلا بازی‌هایی هستم که ادونچر خاصی داشته باشن، یه خورده ماجراجویی با هم دیگه داشته باشیم و به خاطر همین هم هستش که تمرکزم تو این کانال بیشتر بر روی این بازی‌ها خواهد بود. من همیشه در مورد بازی‌ها یه نوعی میشه گفتش دنبال تنوع بودم، یعنی خیلی سریع بازی خستم می‌کردش یا تبلیغاتی که می‌دیدم از بازی‌های دیگه خیلی زود گول هم می‌زد که برم حالا اون بازی رو امتحان بکنم ببینم که بقیه بازی‌ها چه خبره، چیکار دارن میکنن. یه جورایی این قضیه خود منو اذیت می‌کرد، ولی خدا رو شکر الان یه مدته که فهمیدم که تنها نیستم و اکثر گیمرها این مشکل رو دارن. خدا رو شکر، خدا رو شکر، خدا رو شکر. هممون دنبال تنوع هستیم، ولی یه مسئله که اینجا اتفاق افتاد این بودش که من از وقتی که دیابلو رو اومدم استارت کردم دیدم که یه جورایی منو تو این بازی نگه داشت، یعنی دیگه دلیلی ندیدم بازی دیگر رو امتحان بکنم. وقتی بهش خورده دقیق‌تر فکر کردم ببینم که چه چیزی برای من جذابیت داشته، کلی دلیل براش پیدا کردم. با خاطر همین تو این ویدیو میخوام 5 تا دلیل مهمش رو بهتون توضیح بدم. دلیل اول، سازنده این بازی بلیزارد و از یک سمتی نت ایزه. نت ایز خیلی ایده‌ای ندارم روش، یعنی اصلا کلا مانور خاصی روش نداریم، ولی بلیزارد از این سمت، بلیزارد خودش اسمش به تنهایی کافیه برای اعتبار این بازی. چرا برای من پلیر باید همچین موضوعی مهم باشه که کمپانی سازندش کی بوده یا چجوری این بازی ساخته شده؟ چون خود اسم بلیزارد نمیدونم حالا چقدر با این اسم آشنا هستید، چقدر دیدیدش، قطعا به گوشتون خورده این اسم حداقل اگر تو دنیای گیم هستید و بخواید روش خورده دقیق باشید میبینید که سابقهش خیلی قویه. تمام بازیایی که تا حالا ساخته میشه گفت خیلی موفق بودن، بازیایی مثل وارکرافت، ورلد آف وارکرافت، استارکرافت، هزار تا بازی دیگه ای داشته که دیدید، همشون بازیایی بودن که خیلی خوب جواب گرفتن بچه‌ها، یعنی هیچ کدومشون نیستن که شما بگید که فیدبک های خیلی کمی داشتن. حالا یه موضوع مهمی هستش، موضوع مهم اینه که وقتی کمپانی انقدر بزرگه، خود بلیزارد که به تنهایی اسمش کافیه ولی خب مایکروسافت هم الان پشت این موضوع هستش، خیالتون میتونه از این موضوع راحت باشه که این بازی همیشه آپدیت داره، یعنی هیچ وقت تکراری نمیشه. انقدر تو این بازی ایونت هستش، انقدر حالتهای مختلف رو شما تجربه میکنید که هیچ وقت خسته نمیشید ازش. پس بنابراین خود این بازی، خود این موضوع میتونه جذابیت خیلی زیادی رو براتون تو بازی به وجود بیاره. بریم سراغ دلیل دوم. دلیل دوم اینه که این بازی به طور کلی فیلتر نیست و این یه خبر خیلی خوبه برای ما. یعنی ما تحریم نیستیم، با آی پی خودتون خیلی راحت میتونید این بازی رو اجرا بکنید بدون نگرانی از بند شدن، بدون نگرانی از هیچ چیز دیگه ای و هیچ مشکلی ندارید. دشواری ندارین را، خیلی هم عالی. فقط تنها مسئله که هستش اینه که به نسبت اپراتوری که استفاده میکنید ممکنه یه موقع‌هایی برای ورود لاگین نتونید بکنید یا موقعی بتونید لاگین بکنید. بنابراین بهتون نشون میدم دقیقاً چه شکلیه این موضوع، ولی مختصرا بخوام بهتون توضیح بدم، شما نیازی به یک بوستر یا وی پی ان خیلی قوی ندارید. با هر وی پی ان میتونید اینو اجرا بکنید، فقط کافیه تو بازی لاگین بشید، بعدش هم میتونید آفش بکنید، دیگه نیازی بهش ندارید و خیلی راحت، خیلی روون بازی اجرا میشه. پس این موضوعی که من و شما نیازی به یک هزینه کردن برای وی پی ان خیلی خاص، بوستر خیلی خاص یا چیز دیگه ای نداشته باشیم، میتونه یه مزیت خیلی مهم برای این بازی باشه. خب بریم سراغ دلیل سوم. دلیل سوم این هستش که این بازی فری تو پلیه، یعنی برای بازی کردن نیاز به هزینه ای نیستش، رایگان بازی رو نصب میکنید، فقط کافیه که وارد اپ استور یا گوگل پلی بشید، بازی رو از اونجا دانلود بکنید، در کنار این موضوع یک اکانت بتل نت بسازید و تمام، دیگه کار دیگه ای ندارید برای انجام دادن، به راحتی میتونید بازی رو اجرا بکنید و هیچ مشکلی نیستش. از این جهت میگم این موضوع خیلی مهمه که بازیایی که تو سبک RPG هستن، حالا این بازی در واقع میشه گفت اکشن RPG، ARPG شناخته میشه،
ولی به طور کلی بازیایی که تو این سبک هستن وقتی گرافیک خیلی خوب دارن، وقتی یه خورده روی بازی کار شده باشه، قطعا کمپانی از شما میخواد که یه هزینه‌ای بکنید. به عنوان مثال بازی ورلد آف وارکرافت رو شما در نظر بگیرید که شما نیاز دارید که یه گیم کارت بخرید، گیم کارت ماهیانه میخواید. جدا از اون نیاز به این دارید که پچ رو خریداری بکنید. وقتی یه پچ جدیدی میاد دوباره باید هزینه بکنید و تمامی این مسائل. ولی دیابلو ایمورتال کاملا رایگانه. راستی اگه شما هم مثل من به این سبک بازی علاقه دارید، ازتون میخوام که این ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب بکنید، چون با این کار هم کمک میکنید به اینکه ویدیو بیشتر دیده بشه، هم دوستای بیشتری کنار خودمون داریم و قطعاً این موضوع باعث میشه که این مسیر خیلی جذاب‌تر پیش بره. دلیل چهارم، این بازی برای موبایل طراحی شده. خود بازی‌هایی که در واقع RPG هستن اکثرا روی PC یا کنسول ها در واقع طراحی شدن که بتونن به شما یه گرافیک کافی رو بدن، اما برای اجرا کردن بازی خیلی نیاز به گوشی موبایل بروز و جدید و سنگینی ندارید. من خودم دارم از یه گوشی موبایل شیائومی نوت 8 پرو که خیلی سال میگذره از خریدش و میدونم که حالا بالاخره یه جایی باید این گوشی رو عوض بکنم، ولی فعلا که داره اجرا میکنه و هیچ مشکلی هم ندارم با اجرا کردن بازی. به راحتی میتونید اجراش بکنید، مشکلی ندارید. ولی برای اون دسته از دوستانی که دوستان بازی رو با گرافیک بالاتری تجربه بکنن و در واقع تمام دیتیل جزئیات تو بازی رو بتونن ببینن و هیجان بیشتری رو تجربه بکنن، این بازی ورژن PC هم داره. میتونید روی کامپیوتر رو لپتاپتون نصبش بکنید، به راحتی از گرافیک بالاش لذت ببرید و از اون سمت هم هیچ مشکلی نیستش. اینکه شما از کدوم استفاده میکنید در اختیار شماست، اینکه شما با کدوم راحت ترید. به طور کلی بخوام بهتون پیشنهاد بدم، اگر میخواید خیلی راحت بازی رو اجرا بکنید از نظر روون کار کردن خودتون به عنوان یه پلیر، میتونه بازی کردن روی گوشی موبایل خیلی راحت تر باشه. ولی اگر میخواید که گرافیک بالاتری رو تجربه بکنید و هاتکی‌های بیشتری داشته باشید توی بازی، خب مسلماً استفاده کردن از ورژن PC میتونه بهتر باشه. من توی ویدیو سعی میکنم از جفت در واقع ورژن ها استفاده بکنم، هم موبایل هم PC، که خودتون بتونید بهترین موضوع رو تجربه بکنید. خب بچه‌ها، این که رو گوشی موبایل اجرا میشه، به جز این مواردی که بهتون توضیح دادم، یه مسئله خیلی مهم دیگه ای هم داره. اگه شما هم مثل من آدمی هستید که مشغله زیادی دارید، زندگی در واقع روزمرگی که دارید، کارهایی که انجام میدید خیلی از زمانتون رو مشغول میکنه، شاید همین مشکل منو داشته باشید که خیلی وقت نداشته باشید که بشینید پای PC بخواید یه زمان مشخصی رو بذارید برای بازی و این یه خورده ممکنه اذیتتون بکنه. ولی وقتی رو گوشی موبایل، خب خیلی راحت شما موقعی که تو مسیر محل کارتون هستید، موقعی که دارید برمیگردید، موقعی که نیم ساعت وقت اضافه پیدا میکنید، میتونید وارد بازی بشید و از اون تایمی که دارید کاملا لذت ببرید. این برای خود من خیلی موضوع مهمی بوده. و اما دلیل پنجم، دلیلی که به نظر خود من خیلی مهمتر از همه دلایل‌هاست و اون اینه که هیچ وقت برای شروع این بازی دیر نیستش. یعنی مثل خیلی از بازی‌های دیگه که تو این سبک شاید تجربه کرده باشید، اینطوری نیستش که بگید خب زمان زیادی از این سرور گذشته، کلی پلیر لول بالا داره، حالا من هر چقدرم تلاش بکنم، هر چقدرم بخوام برای زمان بذارم، نمیتونم برسم به اون روند بازی. نه، اینطوری نیست. باید بگم که در واقع تو این بازی یه مکانیزمی طراحی شده که پلیرهای جدید خیلی خیلی بیشتر از پلیرهایی که الان تو روند عادی بازی هستن دارن لول اپ میشن و اکسپریانس بیشتری میگیرن. این مکانیزم به چه شکلی کار میکنه کامل تو ویدیوهای بعدی بهتون توضیح میدم، ولی به صورت مختصر بخوام در موردش صحبت بکنم به این شکل هستش که سیستم ایکس پی بوستی که داره و سالویج بوستی که داره تو این بازی، که حالا جلوتر باهاش کامل آشنا میشید، به شکلی طراحی شده که من و شما، یعنی در واقع یک پلیری که خیلی قدیمی تر از شما هستش، تو این بازی داره انجام میده، من و شما با هم دیگه یک کوست رو انجام میدیم، اما اکسپریانسی که من دارم از اون کوست میگیرم خیلی کمتر از شمایی هستش که تازه اومدید و این لولی که دارم بهتون میگم انقدر تغییر داره چند هزار برابره. یعنی اینکه شما میتونید که از یک کوست خیلی ساده چند هزار برابر XP بیشتر از اون پلیر قدیمی بگیرید و این خیلی بهتون کمک میکنه که خیلی سریع بتونید برسید به روند عادی که در حال حاضر تو بازی در حال اجرا هستش. خب تا اینجا 5 تا دلیل مهم رو با هم دیدیم. اگه شما هم مثل من جذب این بازی شدید، تو ویدیوی بعدی همراه من باشید، چون میخوایم بریم سراغ خود اجرای بازی، چجوری یه کاراکتر رو بسازیم، چجوری وارد این دنیا بشیم و کلی چیز جذاب دیگه.